با عرض درود و تقدیم احترام خدمت همه شنوندگان گرامی، ایمان سلیمانی امیری هستم در خدمت شما. هدف از اجرای این برنامه گفتگویی است که فعلا به صورت یک طرفه با زنان سرزمین خودم، بانوان گرامی و یک نفر از این نمایندگانی که امروزه بخشی از جامعه زنان ما به ایشان امیدوار هستند و فعالیت های ایشان رو پیگیری می کنند، یعنی خانم مسیح علی نژاد رو به عنوان نماینده مخاطب خود قرار دادم. هرچند اگر ایشان تمایل به گفتگو داشتند و بحث رو از متکلم وحده بودن خارج کردند، ما با کمال میل ادامه مباحث رو می توانیم در خدمت ایشان هم باشیم. اما من ایشان رو یک مبارز دانستم، به این دلیل که امروز صف مبارزین بسیار عریض و طویل شده، یعنی هر کسی که از حکومت جمهوری اسلامی ناراضی است تریبونی در اختیار گرفته و نمایندگی بخشی از مردم رو به عهده داره. اما چون مسئله من در مورد تبعیض بر علیه بانوان و زنان هست، خب طبیعتاً به دنبال یک جناحی هستم که به نوعی مدعی احقاق حقوق زنان ما رو به عهده داره. خب طبیعتا در این راه مبارزین دیگری هم وجود دارن، زنان بسیار زحمتکشی که در این عرصه مبارزه میکنن و من بسیاری از اونها رو میشناسم، کسانی که به ریشه ها پرداختن که من حالا نامی از اونها نمیآورم. اما به زعم من بانو مسیح علی نژاد دارای یک خطای معرفت شناختی است، یعنی ایشان با توجه به محبوبیتی که در بخشی از زنان جامعه ما پیدا کرده است، به جای پرداختن به ریشه ها به ریش ها پرداخته. یعنی ایشان میاندیشد به عنوان نمونه شخصی مثل سید محمد خاتمی با آن ظاهر آراسته تر، ریش مرتب شده تر و به نوعی کلام اصلاح طلبی بسیار مقبول تر و پسندیده تر از سید احمد خاتمی است که با آن سر و وضع مدعی نمایندگی یا به نوعی در جبهه یک نوع فقه سنتی یا اصولگرایی است. و احتمالا سید محمد خاتمی میتواند تبعیضهای بر علیه زنان رو رفع بکنه، مشکلات جامعه بانوان رو مرتفع بکنه و زنان ما رو به سرمنزل مقصود برسونه، در حالی که این مطلب کاملا خطا است و من ذکر خواهم کرد که به چه دلیل چون این مطلبی وجود داره. ضرورت این بحث در کجاست؟ من با چند مقدمه آغاز میکنم. اولا من بارها این نکته رو در لابلای عرایزم در طول برنامه های مختلف عرض کردم. یکی از بزرگترین ایراداتی که جامعه امروز ایران ما با اون روبرو هست و این مطلب در قشر برگزیده جامعه، تحصیل کردگان و نخبگان جامعه به کرات و مرات وجود داره، مغالطاتی است که این اشخاص انجام میدهند. در واقع شاید بزرگترین اون مغالطه عدم تعرض به اصول هست یا مغالطه متهم نکردن اصل یا اصول هست. یعنی به جای پرداختن به اصل و ریشه این تبعیض‌ها، سعی می‌کنند بنابر یک ملاحظاتی که به طریق مختلف دارند از اصل‌ها دست بکشند و به فرعیات بپردازند، در حالی که ریشه این درد و تبعیض در اصل نهفته است نه در فروع. بگذارید مقدمه دیگری عرض بکنم. فرض کنید یک بیماری دارای یک بیماری حادی است که عنقریب سبب مرگ او را فراهم می‌کند. یک پزشک متعهد و متخصصی که وظیفه ای رو بر عهده دارد به دو طریق میتواند با این بیمار روبرو بشه. طریق اول که به زعم آن پزشک و شاید بسیاری از مردم عوام درست هست این است که بیمار خود رو به نوعی با الفاظ و به نوعی از نظر روانی آرام بکند، بگوید شما هیچ بیماری ندارید، هیچ اشکالی نیست، مرگ دست خداست، ما فقط وسیله و اسباب هستیم، اگر عمرتان به دنیا باشد خب زیست می کنید، اگر خیر به سرای باقی می روید. قطعا هم شبهای جمعه با خواندن سوره حمد و فاتحه می توانند از گناهان شما بکاهند. اما یک پزشک دیگری داریم، پزشکی که می داند گفتن این مطلب دردآور است، رنجآور است، ممکن است که یک بیمار رو ناراحت بکنه، برنجانه، سبب التهاب روحی برای او بشه، اما وظیفه خود می داند اصل داستان رو بگوید، بگوید که شما دارای یک غده سرطانی هستید، برای درمان آن این مراحل پیش روی شماست. حال آن بیمار هست که تکلیف خود رو مشخص خواهد کرد. اگر
بخواهد زیست بکند، طبیعتاً درد و رنج عمل جراحی و تیغ جراحی رو تحمل میکنه. اگر نخواهد که خوب میگوید نمیخواهم، ترجیح میدهم بمیرم اما خودم رو درمان نکنم. وظیفه ما به عنوان انسانهایی که امروز در درون یک جامعه بیمار انسانی، یعنی ایران امروزی که بیماری سرطان او بسیار پیشرفته است و انقریب این بیمار رو از پای در میآورد، همانند آن دو پزشک است. یا میتوانیم از آفتاب باشیم و حدیث آفتاب بگوییم، یا میتوانیم شب پرست باشیم و حدیث خواب بگوییم. از این دو حال خارج نیست. ما بقیه ملاحظات از اینکه اگر چنین بگوییم چنان میشود، اگر بگوییم واکنش این گونه است، اگر بگوییم با ما چنین برخورد خواهند کرد، اینها بهانه هاست و طبیعتا هر انسانی در هر موضعی سعی خواهد کرد از این بهانه های ریز و درشت جور بکنه تا اصل کلام رو نگوید، آن اصولی که سبب این تبعیض ها و ناروایی ها شده است رو نگوید. راه حل ما ریشه شناسی است، نه ریش شناسی. فلان مرجع تقلید اصولگراست، فلان مرجع تقلید اصلاح طلب هست، اینها همه بهانه هاست. مرجع تقلید بر اساس یک اصولی رفتار میکنه و حد و مرز رفتار و گفتار او مشخصه. ما باید به ریشه ها بپردازیم. من به سبب تحصیلاتم در رشته جرم شناسی اینگونه بار آمدم که به ریشه ها بپردازم، نه به فرعیات. دوستانی که با اقوال و احوال من آشنا هستند در طول این چند سال میدانند من به ریشه ها پرداختم. برای من اصلا فرقی میان سید محمد خاتمی و سید احمد خاتمی نیست، هرچند در فروع با هم متفاوت هستند. یکی میخندد، دیگری اخ میکنه. یکی اقوال فقهی خاصی دارد، دیگری همین گونه. اما سرمنشأ آنها برمیگردد به قرآن و زمانی که صاحب قدرت بشوند همان خواهند شد. مگر سید محمد خاتمی که قبل از دوران ریاست جمهوری خود صحبت از حاکمیت مدنی و جامعه مدنی میکرد، در نهایت و پس از 8 سال اشاره نکرد که منظورم مدینه النبی است، یعنی بازگشت به ریشه خود. مدینه النبی یعنی کوچه پس کوچه های مدینه، یعنی نگاه به قبرستان بقی. اگر ما ریشه ها رو نشناسیم بر خطا خواهیم بود. یک مبارز اگر نداند که حریف او دارای چه ابزاری است و در بزنگاه های مختلف از چه ابزاری استفاده خواهد کرد، یک مبارز نیست. دونکیشوتوار عمل خواهد کرد، با آسیاب های بادی سر ستیز خواهد داشت. این گونه است که ما حتی در جبهه مبارزین خودمون به غیر از تعداد محدودی از زنانی مثل خانم مینا احدی، مثل خانم مریم نمازی، بسیاری از افراد دیگر که حالا گرایش های حزبی خاصی دارن، که خب من با اونها در واقع در یک گرایش حزبی مشترک نیستم، اما ایده اونها مبنی بر اینکه دین رو منشأ بسیاری از این تبعیض ها میدانن کاملا هم نظر هستم. شاید بسیاری از انگ ها و ننگ های ظاهری رو به جان بخرن، اما زمان ثابت خواهد کرد که حرف آنها درست هست. و نکته جالب این هست که بسیاری از مبارزین ما که محبوبیتی دارن، تریبونی در دست اونهاست، به مجامع مختلف دعوت میشون، به دلیل حدیث خوابگویی مورد توجه هستن. چون غالب کسانی هم که اونها رو دعوت میکنن یا با اونها روبرو میشن کسانی هستن که دوست ندارن حقایق برای مردم آشکار بشه، چون قطعا تبعات شدیدی خواهد داشت. یعنی یک بخشی خودسانسوری این عزیزان هست، بخش دیگر مخاطبین هستن، کسانی که دوست دارن بخوابن با یک دست نوازشگر، با یک کلامی که لالایی گوست بخوابن. اما قطعا کلامی که اونها رو بیدار بکنه اسباب زحمت خواهد شد، اسباب ناراحتی و رنجش اونها رو فراهم خواهد کرد. این گونه است که تریبون هم در اختیار این عزیزان بیشتر قرار میگیره تا افرادی ملحدی همچون بنده و دیگران، چون حرفای ما واکنش‌های شدیدی رو در پی داره. اما بسیاری از این عزیزان خیر، طبیعتا نوع گفتار اونها مورد پسند بسیاری از مردم دیگر سرزمین ها هم هست که خب به طریق دیگری دین دارن. اگر اینها مسلمان هستن، آنها هم مسیحی هستن، به نوعی در باور و ضمیر اونها نوعی حقوق الهی نهفته هست. اگر ما درد ما واقعا درد تبعیض هاست، باید ریشه تبعیض ها رو بشناسیم و بشناسانیم. با پرداختن به فروع و فرعیات مشکل ما حل نخواهد شد. بنابراین من سعی خواهم کرد در این مباحث به شکل ریشه‌ای به این داستان‌ها بپردازم. خود رو ملحد نامیدم به این دلیل که ملحد با خداوند هم تعارفی ندارد، با خداوند هم در صلح و آشتی به سر نخواهد برد. یک کافر، یک ملحد کسی است که خداوند رو قبول ندارد.
من از این زاویه نگاه میکنم. یعنی برای من هیچ متنی مقدس نیست، هیچ باوری مقدس نیست، همه قابل نقدن، همه قابل بررسیان. با خداوند هم در صلح و آشتی به سر نمیبرم، اگر نیاز باشد با او مخالفت خواهم کرد. اما یک مبارز که من بر خانم مسیح علی نژاد عزیز گذاشتم، چه بسا ممکن هست راه مبارزه رو ندانه، تعارفاتی با خدا داشته باشد، تعارفاتی با باورها و ادیان داشته باشد، با حتی با دشمنان خود به صلح بنشینه. کما اینکه ایشان اشاره کرده بود که روزگاری پدران ایشان بر علیه شاه سابق ایران بودند، اما امروز خودش در کنار رضا پهلوی و دیگران میتواند فعالیت بکند، هیچ اشکالی هم ندارد فعالیت بکند. من نام مبارز رو بدین طریق نهادم که بدانیم یک مبارز ممکن هست استراتژی های اشتباهی رو برگزینه و شاید وارد یک حوزه های خاصی نشود که محل نزاع و بحث است. بنابراین واژه ملحد رو که بار معنای منفی هم در افواه عمومی دارد برای خودم برگزیدم و واژه مبارز رو برای شما برگزیدم که سهم این مبارزه به نوعی بار مثبت معنایی این کلمه به شما بار بشود. اما در میزان استدلال و منطق با هم وارد گفتگو خواهیم شد تا ببینیم آیا یک ملحد درست میگوید یا یک مبارز میتواند درست بیاندیشد و رفتار بکند. نکته دیگری که بد ندیدم به عنوان یکی از تمهای این جلساتی که در خدمت شما عزیزان هستم عنوان بکنم این است که با توجه به اینکه مخاطب اصلی بنده خانم مسیح علی نژاد هستند و ایشان بارها در مصاحبه ها و گزارشاتی که داشتن از الفاظ محلی مازندرانی استفاده کردند، من نیز سعی خواهم کرد آنجایی که نیاز هست از این الفاظ استفاده بکنم، چون ایشان هم همشهری بنده هستند، قطعا این موارد رو خواهند فهمید و متوجه خواهند شد. اما به یک نمونه از این ریشه های تبعیض ها خواهیم پرداخت بدون تعارف و رسوماتی که امروزه متاسفانه در درون جامعه ماست. اساسی ترین ریشه تبعیض که همه این جویی ها از آن منشعب شده دین اسلام هست، یعنی قرآن و سنت پیامبر و سنت نبوی. در این سلسله جلسات من اهم این موارد رو ذکر خواهم کرد و امیدوارم بانوان عزیز دقت بفرمایند. مشکل زنان ما حجاب نیست و این رو نسبت دادن به حکومت جمهوری اسلامی اشتباه است. ریشه اساسی و تبعیض‌آمیز این قوانین و احکام قرآن هست، آن چیزی که در سنت پیامبر اسلام آمده. با رفتن این روحانی و آمدن آن آخوند مسئله حل نخواهد شد، چون قرآن بر جای هست و شما تا زمانی که به این حیطه ورود نکنید طبیعتا این قوانین تقدس خود رو خواهند داشت، احترام خود رو خواهند داشت، قوانین تبعیض‌آمیزی که بر علیه زنان اجرا و در واقع مجری است. ریشه این تبعیض‌ها هم در قرآن وجود داره، یعنی آنچه که ما تبعیض می‌نامیم، یعنی برگزیدن بعضی بر بعضی دیگر، این یک کلام الهی است، کلام قرآنی است. الله در آیه 21 سوره اسراء آورده میگوید ببین چگونه بعضی از آنان، یعنی مردم رو میگوید، چگونه بعضی از آنان را بر بعضی دیگر برتری داده ایم، فضلنا بعضهم علی بعض، یعنی ما این کار رو کردیم، من به عنوان الله بعضی از مردم رو بر بعضی دیگر برتری دادم. در آیه 32 سوره نساء که اتفاقا نام بانوان رو هم بر خود دارد، الله نکته ای رو متذکر میشه به زنان، میگوید آنچرا خداوند به آن بعضی از شما را بر بعضی دیگر برتری داده آرزو مکنید. بعد خواهم آورد که به چه دلیل چون این مطلبی رو خدا آورده، چون در آیات قبل در مسائل مختلفی برتری مردان بر زنان رو تثبیت کرده، حال در آیات انتهایی اشاره می کند که اینها رو آرزو نکنید که با هم برابر باشید. امیدوارم خانم مسیح علی نژاد این موارد رو به قول محلی ها خارخار گوشده، ببین چی شیگنه، اون وقت برو با ویخاره اونتا بده. می گوید آنچرا خداوند به آن بعضی از شما را بر بعضی دیگر برتری داده آرزو مکنید. برای مردان از آنچه کسب کرده اند بهره ایست و برای زنان از آنچه کسب کرده اند بهره ایست. خب این بهره ها رو چه کسی داده است؟ الله داده است. که در آیات قبلی این سوره اشاره میکنه که ما امروز یکی از اونها رو خواهیم دید. در دو آیه بعد الله حکمی رو برای
همه مردان در برابر همه زنان داده. در آیه 34 سوره نساء و بخش ابتدایی اون که محل بحث من هست میگوید مردان سرپرست زنانند، الرجال قوامون علی النساء. این حرف الف و لامی که بر سر رجال آمده افاده عموم میکنه، یعنی همه مردان. قوامون صیغه مبالغه است، یعنی شدیدن، یعنی در همه امور سرپرست هستن. گستردگی قیمومیت و قیم بودن اونهاست. علن نسا، بر روی حرف نسا هم کلمه یا حروف الف و لام آمده، یعنی بر همه زنان. اینجا استثناء ندارد، به این دلیل که بگوییم مثلا خانم مسیح علی نژاد بر ایمان سلیمانی برتری دارد. خیر، ایمان سلیمانی با هر خصلتی که باشد، با هر میزان درک و شهور و فهم و میزان دانش و آگاهی و زیبایی و هر چی که باشد، برتر از خانم علی نژاد است. ببینید ریشه تبعیض ها همان چیزی است که خدا گفته است، بعضی رو بر بعضی برتری داده. و بعد هم اشاره میکنه بعد از این آیه، میگوید به دلیل آنکه خدا بعضی را بر بعضی برتری داده است. به ما فضل الله بعضهم علی بعض، یعنی این فضل و برتری رو الله داده است. شرایط اجتماعی نداده، سید محمد خاتمی نداده، حسن روحانی نداده، سید احمد خاتمی نداده، نه، الله داده است. ریشه اساسی این تبعیض‌ها که برتری یکی بر دیگری رو سبب شده، کار الله بوده، فضل الله. پس این موارد ریشه های تبعیض هاست. به یک نمونه از این تبعیض هایی که الله به رسمیت شناخته در قرآن نگاهی خواهیم کرد و بعد نکاتی رو عرض میکنم که هم برای بانوان عزیز و گرامی شایسته توجه است و هم برای کسانی که حالا به نوعی مبارزین سیاسی مصلحت خواه هستند یا از طریق دیگر نوع اندیشان دینی که دستشان از سیاست کوتاه است اما با مغالطه های مختلف سعی دارن به نوعی قبح این کتاب های دینی رو برای مردم بپوشانند رو عرض. در سوره نساء چند آیه در خصوص میراث آمده که در این جلسه من این آیات رو میخوانم، در جلسات بعد به ریشه های دیگر تبعیض ها خواهم پرداخت. در واقع این نوع آیات که آیات الاحکام هستن و خب طبیعتاً یک نظام دینی بر اساس چنین آیاتی قوانین خود رو تدوین میکنه و درخواست اجرای اون رو از مردم داره، ریشه های تبعیض ها رو سبب شده. سوال این است چرا میراث یک پسر باید از پدر یا مادر خود دو برابر خواهر او باشه؟ به چه دلیل؟ این احکامی که به شکل مطلق آمده و سفارش به اجرای اون شده به چه دلیل سبب چنین تبعیض‌هایی است؟ اگر دلیل این تبعیض‌ها شرایط زمان و مکان بوده، خب طبیعتاً این شرایط باید ذکر بشود، در حالی که ما در قرآن نیامده که اگر شرایط چنین بود چنان بشود. شرایطی در این قرآن ذکر نشده، آیات به شکل مطلق هستند برای همه زمان‌ها و مکان‌ها. بنابراین یک نظام دینی یا یک انسان دینی، یک بانوی دینی که به خدا باور داره، به رسول اسلام باور داره، به قرآن باور داره، تا طبیعتاً باید به این آیات هم باور داشته باشه. خانم علی نژاد و بانوان گرامی تکلیفشون رو باید با این متن روشن بکنن. نمیتوانن بگوین خیر، ما مسلمانیم، قرآن رو هم قبول داریم، قرآن به سر هم میکنیم، پیامبر اسلام رو هم دوست داریم، احکام او رو هم با جان و دل میپذیریم، اما این آیات رو قبول نداریم. خب وقتی مواجه میشویم با این آیات، بهتر است نگوییم خدا گفته است، پیامبر گفته است، بگوییم سید محمد خاتمی چنین گفته در نماز جمعه تهران. اینها فریب مردمه، اینها پراکندن ذهن مردم از اصل داستانه. و طبیعتا وقتی ریشه این داستانها مورد نقد قرار نگیره، آنگونه که در غرب به وقوع پیوست، این قده سرطانی در درون بدن بیمار جامعه ایران مانده، با مسکن درمان نخواهد شد، دوباره رشد خواهد کرد و در نهایت بیمار رو از پای در خواهد آورد. خام اینا رو گوشدی، اگر هم جوابی دارنی ما در خدمت شما داریم. خب آیه 11 سوره نساء چه میگوید؟ میگوید خداوند به شما درباره فرزندانتان سفارش میکنه. سهم پسر
چون سهم دو دختر است. یعنی آنچه که از میراث به سر میبرد دو برابر دختر است. این آیه آیه طولانی است، من فقط همین بخش اول رو میخوانم چون بقیه سهم ها رو داره تعیین میکنه. بقیه تبعیض ها هم به همین طریقه، یعنی این تبعیض ها تسری پیدا میکنه بر زنان، بر دختران در برابر دیگر وارثان و افراد دیگر. محل بحث ما این است، چرا سهم یک پسر دو برابر سهم یک دختر هست؟ در آیه بعد، یعنی در آیه 12 سوره نساء، ادامه همین مطلب هم هست در مورد میراث زنان از شوهران و بالعکس شوهران از زنان، که در اونجا هم ما این تبعیض ها رو میبینیم. اما آیا این تبعیض های ریشه‌ای موقتی هن؟ صرفا برای یک عصر و مصر خاصی آمده با رفتن پیامبر اسلام اینها دیگر سالبه به انتفاع موضوع هستند، قائم به شخص پیامبر بودن، قائم به سرزمین حجاز و کوچه پس کوچه های مکه و مدینه هن؟ یا برای همه مسلمانان هست؟ اگر امروز در قانون مدنی ما چنین مطالبی آمده، در قوانین خانواده و امور حسبی ما چنین مطالبی آمده، اینها برگرفته از چه کسی است؟ آیا مجلس شورای اسلامی آخوندی که بر اساس نظر شورای نگهبان احمد جنتی و دیگران نشستند و این قوانین رو تایید کرده اند مقصر اونها، یا این قرآنی است که نه تنها احمد جنتی بلکه خانم مسیح علی نژاد هم بدان پایبنده؟ یعنی زنجیرهای تبعیض از کجاست که یکی بر دستان احمد جنتی است، دیگری بر پاهای مسیح علی نژاد؟ ریشه آن در قرآنه. آیه 13 سوره نساء چه میگوید؟ میگوید اینها احکام الهی است. یعنی آنچه که ما در آیات 11 12 سوره نساء آوردیم و تبعیضهای میراثی رو ورق زدیم برای شما خواندیم، تلک حدود الله، اینها احکام الهی است. و بعد اشاره میکنه و هر کس از خدا و پیامبر او اطاعت کند، وی را به باغهایی درآورد که از زیر آن نهرها روان است. یعنی آمده و یک وعده تو خالی و پوشالی هم داده است که اگر حالا این ریشای تبعیض رو میبینید، اگر اطاعت بکنید، ما در فردای بعد از مرگ شما در بهشت به شما یک باغ میدیم، حالا باغ ویلاهایی به شما میدیم، در اونجا نهرهایی هم روان هست. بله، به این تبعیض ها گردن بذارید، یعنی بپذیرید این تبعیض ها رو به خاطر اون باغ ها. در آیه 14 همون سوره روی صحبتش به متخلفین هست، یعنی کسانی که این آیات رو حالا قبول ندارن. چه میگوید؟ میگوید به هر کس از خدا و پیامبر او نافرمانی کند و از حدود مقرر، یعنی همین حدودی که الله در آیات قبل به رسمیت شناخته و حکم بدان کرده، و از حدود مقرر او تجاوز کند، یعنی بگوید نه، ما قبول نداریم میراث پسر دو برابر دختر، حالا میخوایم میراث دختر برابر با پسر باشد. یعنی اون حدی که الله تعیین کرده، آن فرضی که الله تعیین کرده، ما میخوایم ازش تجاوز بکنیم، میراث دختر رو بالاتر ببریم. وی را در آتشی در آورد که همواره در آن خواهد بود و برای او عذابی خفت آور است. بنابراین ما میبینیم آن نوع اندیش دینی که مدعی است اینها محصول زمان پیامبر هست، غیر زمان و مکان رو در این آیات باید برای ما بیاورن، در حالی که ما طبق آیات دیگری در قرآن مثل آیه 42 سوره فصلت اشاره میکنه نه قبل و نه بعد، نه از پس نه از پیش، هیچ باطلی در این کتاب راه نداره. یعنی کسی نمیتواند بگوید این آیات الان باطل شده است، مربوط به زمان گذشته بوده، الان نسخ شده است، فسخ شده است. خیر، در آینده هم این آیات حدود الله هستند، تبعین کننده تبعیض ها هستند، ریشه تبعیض ها این هاست. اگر شهامت داشتیم و اینها رو عنوان کردیم، آن وقت هست که می توانیم به بیمار جامعه امروز ما، حالقشی از زنان ما که امروزه به دنبال رهایی از این تبعیض ها هستند، بفهمانیم و بشناسانیم که درد اصلی از کجاست. غده سرطانی رشد کرده امروز که دامن همه زنان جامعه ما رو گرفته از کجا شروع شده؟ از شیخ نیست، از همین آیات قرآنه. تلکه حدود الله، اینها حدود خداست. بنابراین من سعی کردم در یک بحث بسیار کوتاه که خب سلسله جلسات ما سعی خواهیم کرد در حدود نیم ساعت باشه که هم برای شنوندگان عزیز مشکلات عدیده‌ای رو ایجاد نکنه،
نگاهی به این تبعیض‌ها و ریشه اونها داشته باشیم. روی صحبت من با خانم علی نجات هست. من اینا رو تخبه باوتم اصلا خانی گوش نده، نخانیم گوش نده. یک مبارز واقعی کسی است که دشمن اصلی سرزمین و به نوعی خودش رو یا اون ایده‌ای که برای اون مبارزه میکند رو بشناسه. شما به عنوان بانوان ریشه تبعیض‌ها رو از روحانیون نبینید، از مردها نبینید. این مجوزی است که الله داده است. شما هم معتقدید من مسلمانم، پیامبر اسلام رو قبول دارم، اطیع الله هستم، اطیع الرسول هستم. همان اطیع الله و اطیع الرسول بودن الزاماتش این است که شما اطیع الرجال هم باشید. اطیع الرجال هم بودن یعنی اینکه همین تبعیض‌ها رو بپذیرید، به همین تبعیض‌ها گردن بنهید، هوای برابری به سرتان نزنند. آن چیزی رو که خدا برای شما خواسته آرزو نکنید که اون رو عوض بکنید. در آیه 32 سوره نساء که میگوید آنچه را خداوند به آن بعضی از شما را بر بعضی دیگر برتری داده آرزو مکنید، از همین جاست. ریشه این تبعیض‌ها رو الله برقرار کرده و ظاهرا از این آیه 32 سوره نساء برمی‌آید. در همان زمان هم بسیاری از زنان معترض بودند که به چه دلیل این تبعیض‌ها باید حاکم بشود، آن هم آن زنانی که در آن زمان با آن سطح تحصیلات و فرهنگ بودند. و ظاهرا این آیه آمده و به اونها اشاره میکند اینها رو آرزو نکنید که برابر باشید. خیر، این برتری است که خداوند به اونها داده. ال رجال بر ال نساء، یعنی بر زنان. امیدوارم این موارد به دقت مورد مداقه و بررسی قرار بگیره. من جلسه اول رو در اینجا تمام میکنم. امیدوارم دوستان بدون تعصب یک بار به باورهایی که امروزه به نام باورهای دینی که به شکل تقلیدی به ما دادهاند در یک محیط سنتی بیاندیشند و ببینن ریشه این تبعیض‌ها کجاست و مرتکب مغالطاتی مثل مغالطه عدم تعرض به اصول یا متهم نکردن اصول نشوند. ممنون و سپاسگزار از همه شنوندگان گرامی.